ما به لقمان حکمت عطا کردیم و گفتیم شکر خدا را به جا آور، زیرا هر کس شکر گزاری کند به نفع خود عمل کرده است و کسی که کفران و ناسپاسی کند بداند که خدا بی‌نیاز و در خور ستایش است. و لقمان در حالی که پسرش را پند میداد گفت ای پسرم، برای خداوند شریک قائل مشو، زیرا شرک ظلم بزرگی است. و به انسان در مورد پدر و مادرش سفارش کردیم، مادری که او را باردار شده و هر روز ضعیف و ضعیفتر گشته، همون که پس از 2 سال از شیرش باز گرفته است. آری، به او سفارش کردیم که سپاسگزار من و پدر و مادرش باشد. بدانید بازگشت همه به سوی من است. و اگر آن پدر و مادر تلاش کنند تا چیزی را که بدان آگاه نیستی شریک من قرار دهی، اطاعتشان مکن، اما با آنها به نحو شایسته و نیک معاشرت کن و همواره از راه کسانی که رو سوی من دارند پیروی نما. بازگشت همه شما به سوی من است و سرانجام از عمل کردتان آگاهتان خواهم کرد.